سریه چی شده؟ هرگاه میخوام آماده بشم 2 رکعت نماز بخونم، خودم آماده میکنم برا راز و نیاز با تو. خستگی و کسالت بهم رو میاره، هرگاه دست به داور میدارم حال مناجات از دلم میره. خدا چی به سرم اومده؟ مالی کلما قلت قد سلمت سریرتی و قرب من مجالس التوابین مجلسی عرضت لی بلیتون اضالت قدمی عرضت لی بلیتون اضالت قدمی فالت بینی و بین خدمتک. مولای من هر وقت خودم و سالم میابم، یعنی گمان میکنم از بدیا دور شدم، به مقام توبه کارا نزدیک شدم، به خوبا نزدیک شدم. یه وقت حادثه ای پیش میاد، قدم ها میلرزه میان من و تو، بین من و عبادت و خدمت تو فاصله میاندازه. خدا سیدی لعلک